سابروتین یومت جلسه دوم. در این قسمت میخوام یک مثال از خود نرم افزار آباکوس براتون بیارم و از خود اون مثال رو بیارم براتون حل کنم و بهتون بگم چطور باید این کار رو انجام بدید. لایک و سابسکرایب هم فراموش نشه. خیلی خب، وارد سایت آباکوس خودم شدم. این سایتی هستش که حالا براتون باز کردم، بهتونم گفتم چطور باید اینو برای خودتون بیارید، حالا به جیمیل خودتون وصلش کنید و ایجادش کنید. خود سایت آباکوس پر از مثال هستش که میتونید از خودش الگو بگیرید و خیلی مثالای خوبی داره. حالا بعضی از این دوستان هم میان اینا رو در قالب یک پک یا یک مجموعه براتون میفروشن و شما میخرید و اشتباه محضتون هستش که تو خود سایت آباکوسی که اینجا وجود داره میتونید برید اون مثال رو بخونید و کامل متوجه بشید. خیلی دقیق‌تر و بهتر توضیح داده. خیلی خوب، پس من اگر مثلا بیام بذارم مثال از یومت بخوام براتون بیارم، اینجا مثلا سرچ کنید مبحث یومت رو، بذارید یومت رو اینجا سرچش کنم، ببینید یه چنین چیزی براتون میاره. اینجا میتونید اینو برای خودتون داشته باشید. حالا میگه کانتینیو، ادامه رو میزنم. اینجا یه قسمت وجود داره example problems، قسمت یومت رو. پس اومدم اینجا سرچ کردم براتون و قسمت example problemsش که برید اینجا براتون اون مثال ها رو میاره که حالا من میخوام مثالی که در این جلسه میخوام باهاتون صحبت کنم این مثال هست. سل ما هستش که میخوام در واقع بهتون بگم. خیلی خوب، روی این کلیک میکنم و وارد خود مثال میشه که میخوام حالا مثلا تنشاشو به دست بیارم یا اون چیزی که در واقع نیاز هستش دیگه. اینو بزرگش میکنم که داشته باشه. ببینید این مثالی هستش که میخوام براتون حل کنم و بهتون بگم چطور با سابروتین نویسی بیاید این کارو برای خودتون انجام بدید. حالا از نوع هیبرید هم هستش دیگه برای ما. ببینید اینجا و اینم به این صورت. خیلی خوب، این فایلی هستش که بعد اینجا در خودتون داشته باشید. این همون سابروتینی هست، این کدی هستش که خود سایت آباکوس برای ما قرار داده. حالا واردش میشم، بعدش در واقع کنترل سی و کنترل وی میکنم ببینیم چه جوابی میده. اول برم تو آباکوس خودم اون تحلیلش رو انجام بدم، تحلیل CAE. خیلی خوب، مثالی که میخوام حل کنم از نوع بازم بیم هستش، مثل جلسه قبل 3D باشه، دیفورمیبل، سالید، اکستروژن. اونم میذارم 200 باشه. خیلی خوب، مربع رو براتون انتخاب میکنم. میخوام 10 در 10 باشه. اوکی رو میزنم و نقطه بعدی هم که بهش میدم منفی 10 در منفی 10. خیلی خوب، یه طور مربعی براتون ایجاد کردم. حالا میتونید برای خودتون به حالت فولی دیفاین درش بیارید. حالا اینجا نیاز نیست، من این کارو براتون انجام نمیدم. دان رو میزنم، میگه اون عمقش چقدر باشه. عمقش من میدم 200 که یه تقریبا یه تیرم بشه برام. خیلی خوب، وارد ماژول پراپرتی میشم. متریالی که اینجا میخوام تعریف کنم، چون مثال هایپر الاستیک ما هستش، باید از نوع هایپر الاستیک باشه، مکانیکال الاستیک. و اینجا قسمت هایپر الاستیک خودتون رو باید تیک بزنید. امروز میخوام در مورد این مسئله باهاتون صحبت کنم. خیلی داره بحث تخصصی هستش. حالا این در واقع قسمت آخری هستش که در مورد یومت باهاتون صحبت میکنم. در جلسه بعد وارد ماژول‌های بعدی میشم که زیاد تخصصی به این صورت نه. خیلی خوب، ایزوتروپیک میخوام بر من باشه و اینجا فقط بعد بیام اینو رو حالت نو هوک براتون قرار بدم و اینجا میخوام حالت کوئفیشنتش رو بزنم که اینجوری بر من باشه. خیلی خوب، C10 و D1ش طبق چیزی که در خود سایت هم وجود داره برام تو خود سایت قرار بگیرم. C10 داره بر ما این عدد هستش، 752. خیلی خوب، کپی رو میکنم، وارد این قسمت میشم و اینجا براتون پیستش میکنم. D1 هم که داره طبق اون چیزی که در خود سایت بر ما وجود داره وارد خود سایتش میشم. D1ش میگه بر تو این عدد هستش. خیلی خوب، سریع بیاید اینو کپی کنید و برید اینجا پیستش کنید و برای خودتون داشته باشید. خیلی خوب، اینم از متریالی که برای قطعه در نظر گرفتم. حالا اوکی رو میزنم، سکشن رو براش تعریف میکنم، سالید هوموژن هستش، اوکی میکنم و میام اینجا. حالا نمیخوام ست براتون تعریف کنم، اینو کل قطعه رو براتون انتخاب میکنم، اون دان رو میزنم. قطعه که ثبت شد یعنی متریال داره. خیلی خب، بعد از اینکه متریال رو به قطعه اعمال کردم وارد قسمت ماژول اسمبلی میشم. در اسمبلی کار خاصی نیاز نیست انجام بدید، فقط اینو حالت ایمنت بذارید، اوکی رو بزنید و ایجادش کنید. بعد از این کار وارد ماژول استپ میشم. استپی که میخوام اینجا تعریف کنم از نوع استاتیک جنرال هستش و کانتینیو رو میزنم، تایمش روی 1 قرار میدم. حالا میتونید انرژیومش هم آن کنید. اینجا فقط میام اینجا فقط اینو روی 1 دهم میذارم که تو 10 تا اینکریمنت بیاد این جواب رو به من بده. تو 1 اینکریمنت بر من حل نه، تلاششو بیشتر میکنم. خیلی خوب، اوکی میکنم و ایجادش میکنم. البته حواستون باشه چون اینجا مسئله‌ای که داریم باید استیت وریبل هم براتون تعریف کنم. خیلی خوب، وارد قسمت فیلد اوتپوت خودم میشم. بذارید البته اینو براتون بزنم. فیلد اوتپوتی که اینجا هستش، ادیت رو براتون میزنم. اینجا این فیلد اوتپوت یه استیت وریبل داره که این قسمت هستش، استیت وریبل. که این رو هم حتما بزنید و اوکیش کنید و از این قسمت بیاید. خیلی خوب، اینم از این کاری که براتون انجام دادم. حالا در ماژول اینتراکشن که نیاز نیست، وارد ماژول لودش میشم. لودی که اینجا میخوام تعریف کنم از نوع پریشر هستش. خیلی خوب، ابتدای کریت باندری کاندینیشن براش میزنم، استپ 1 برای من باشه، مکانیکال سیمتری کانتینیو رو میزنم، پشت مجموعه رو براتون انتخاب میکنم، دان رو میزنم، از نوع اینکستر باشه، اوکی میکنم. خیلی خوب، حالا وارد این قسمت میشم. میخوام از نوع پریشر براتون تعریف کنم و کانتینیو رو میزنم، این قسمت رو براتون انتخاب میکنم، دان میزنم و ابعادی که داره. چیزی هم که در واقع در اینجا پریشری هم که میخوام
بخوام براتون تعریف کنم، حالا مثلا من میدم -1/10 برای من باشه، یه چنین عددی براش انتخاب میکنم و اوکی میکنم. ببینید یه چنین چیزی میاد در اینجا برامون ایجاد میکنه، همونطور که دارید میبینید. خیلی خب، بعد از اینکه این کار برای خودتون انجام دادی، برید وارد ماژول مش خودتون بشید. مشی که اینجا براتون میزنم از نوع حالا مثلا اپلای رو بزنم، ببینید زیاد هستش، مش 5 براتون میزنم، خوب هستش، اوکی میکنم. مش استراکچر هم هستش دیگه، اوکی رو میزنم و اینجا مش براتون میزنم. یه چنین مشی برای این قطعه در نظر گرفت. خیلی خب، بعد از اینکه مش هم براتون زدم، وارد ماژول جاب میشم. در ماژول جاب همونطور که بهتون توضیح دادم دو تا مدل بعد ایجاد کنم. یه مدلی که اینجا هستش رینیم رو براتون میزنم، این مدل من براتون میزنم CAE باشه، به این صورت اوکی رو میزنم و یه کپی هم از این میگیرم، کپی مدل، و اینجا براتون میزنم یومت باشه. خیلی خب، یومت رو براتون مینویسم، اج میکنم. خیلی خب، پس اینم از دو تا مدلی که براتون ایجاد کردم، مدل CAE و مدل یومت خودم. در مدل یومت فقط تغییری که باید انجام بدید در ماژول پراپرتی هستش. اینجا وارد ادیت متریال میشید، اینجا ادیت رو میزنید، اینی که ایجاد کردی رو اینجا برای خودت پاک میکنی، فقط وارد قسمت یوزر متریال میشه. اون دو تا متریالی که در واقع بود رو اینجا فقط میاری. حالا مثلا بر ما بودش، من اینجا براتون دارمش، میزنم 752 و اونم بودش بر ما 26. بذارید تو سایتم برم ببینمش که اشتباه نکرده باشم، یکیش 752 یکیش هم 26000. خیلی خب، این دوتا رو براتون انتخاب میکنم و اوکیش میکنم و ایجادش میکنم. اینم از مدلی که فقط تغییرش در همین هستش. خیلی خب، حالا میام دو ماژول جاب قرار بگیرم. اینجا میذارید جابی که براش تعریف میکنم رو اوکی کنم، یه جاب CAE بعد براش تعریف کنم، اوکی رو میزنم، CAE کانتینیو، فقط اینو روی 8 قرار میدم که اون هر 8 درصد استفاده کنه، جوابش سریعتر انجام میشه. خیلی خب، یک کرییت دیگه میزنم، جوابش رو این دفعه روی یومت براتون قرار میدم و اوکیش میکنم و ایجادش میکنم. یه اتچ هم بعد براتون انجام بدم. خیلی خب، من یه فایل قبلا براتون آماده کردم که فایل هم قبلی ما هستش دیگه، بعدم میرم واردش میشم و بهتون توضیح میدم. اینم از اتچ کردنش، اوکی میکنم و ایجادش میکنم. اینم از دو تا فایلی که براتون ایجاد کردم و بهتون گفتم چطور باید ایجاد کنید. خیلی خب، وارد فایل ساب روتین خودم میشم. این فایلی هستش که جلسه قبل بهتون توضیح دادم. حالا اینجا درسش نزدم، بذارید همین براتون باشه. در جلسه قبل، اگر جلسه قبل ما هم ندیدید، حتما بزن رو قسمت توضیحات برو و اون قسمت هم ببین. خیلی خب، کامل اینو براتون پاک میکنم. چیزی که میخوام اینجا بنویسم تو سایت من وجود داره. خیلی خب، پس بریم تو سایت آباکوس خودمون. این سایتش هستش، وارد فایل ساب روتینش میشیم. خیلی خب، میخوام این مسئله رو براتون حل کنم. میتونید خود مسئلهش هم بخونید که چی هستش و داستانش از چه قرار هستش و بعد دیگه خیلی کامل هستش. اینجا دیگه من براتون توضیح نمیدم. خیلی خب، حالا برم فایل دات فورش قرار بگیرم. این فایلی هستش که دات فور هستش. خیلی خب، وارد این قسمت میشم. مسئله از نوع فورترن هستش. ببینید این اون چیزی هستش که اینجا برای خودت بنویسی. حالا یکی ای براش تعریف کرده، یکی نو براش تعریف کرده، پراپس 1 پراپس 2 ما هستش که اینجا دارید میبینید. بعدش اومده اینجا مثلا الاستیک گفته، بعدش اومده مثلا دایمنشن براش تعریف کرده و پارامتر رو که یه قسمت هم براتون استفاده کردم از پارامتر که اینجا اومده کامل براتون استفاده کرده. و اینجا D1 هم که این عدد هستش، D1 رو گفته 6 در 1 منهای 2 تا اینو اینوش. حالا قسمت بالاش برام قطعا تعریف کرده که اینا چیه، اینو بعد جا پراپس 2 هستش. خیلی خوب، پس اینجا ژاکوبیان دایرکشن تنسورش هست. بله، قسمت تنسورش هم اومده اینجا برامون تعریف کرده که به این صورت داره تغییر میکنه. بعدش با حلقه 2 اومده نوشته که چه عددی میتونه باشه و بله، بار 1 بار 2 بار 3 و بار 4 هم اینجا برامون تعریف کرده که یه چنین عددی هستش و میتونید ازش استفاده کنید. خیلی خب، به صورت ماتریسی اومده نوشته. خیلی بحث طولانی هستش و خیلی کامل اومده نوشته و میتونید ازش استفاده کنید و بنویسید. خیلی خب، من بذارید یه کنترل C اینجا براتون بزنم. یه کنترل C میزنم، میام در قسمت ساب روتین خودم قرار میگیرم و اینجا براتون یه کنترل V میکنم که کامل بر من بیاره این چی هستش. خیلی خب، ساب روتین یومت همونطور که بهتون توضیح دادم از یومت استفاده کرده. بعدش اومده دایمنشن پارامتر براش تعریف کرده که اینجا دارید میبینید. البته این یکی هم که میبینید با خاطر اینکه مثلا اگر میاد اینجا مینوشت ایرور میاد به جا نمیشه تو این خط، بر همین میاد پایین مینویسه و یک اینجا میذاره که منظور اینه که ادامه همین خط هستش. خیلی خب، پس به این صورت اومده برامون نوشته C10 و CD1 و همونطور که تو سایت بهتون توضیح دادم اومده براش تعریف کرده. میدونیم که C10 D1 چی هستش. بعدش دیتا 1 اومده براش تعریف کرده. بعدش اومده در واقع گفته اسکیلش این هستش. کامل اومده ژاکوبیان تنسورش رو اینجا برامون تعریف کرده. بعدش اومده کاچی تنسورش رو برامون تعریف کرده که با ضریب کوچی ما هستش که اینجا حالا
خیلی میگم بحث تخصصی هستش. بعدش استیفنس اومده تعریف کرده، بعدش استرس اومده تعریف کرده، حالا با چیزهای مختلفی که اینجا وجود داره خیلی کامل هستش دیگه. خیلی خب پس به این صورت اینو بیاین اینجا برای خودتون بنویسید. حالا منم اینجا نوشتم براتون، نمیخوام در موردش صحبت کنم. الاستیک استرین ما چون با خیلی بحث تخصصی میشه از حوصله خارج. خیلی خب پس اینجا بیاین اینو برای خودتون بنویسید و بذارید من یه کنترل اس رو بزنم ببینم حالا وارد خود سایت آباکوس خودم بشم. اینجا این سایت آباکوس، اینم از این کار. حالا بیایم اینجا قرار بگیرم، اینو براتون سابمیت میکنم ببینم جواب با هم یکی میشه یا نه. با حالت رانینگ در اومده، یعنی میتونیم جوابشو بگیریم ببینم کامپلیت میشه یا خیر. بله خیلی خب با حالت کامپلیت اومد جاب سی ای ما و جاب یومتی هم که داره رو من براتون سریع از قسمت سابمیت براتون استفاده میکنم ببینم چه اتفاقی برای این کار میفته، اون چیزی که از خود سایت گرفتم. خیلی خب حالا وارد قسمت ریزالت کار شدم. ببینید اینجا اینو میزنم، این به این صورت داره برای من تغییر میکنه. بذارید حالت یو شام بیارم که به چه صورتی هستش این عدد رو داره. خیلی خب وارد ویو پورت خودم میشم، ویو پورتی که داره رو کرییت میکنم و در این قسمت میام از قسمت ورتیکال براتون استفاده میکنم و داشته باشیدش. خیلی خب این حالت ساب روتین ما هستش، اینم حالت سی ای ما هستش که اعدادی هم که دارید میبینید کاملا با هم دیگه برابر هستن و هیچ تغییری نخواهند. ببینید به این صورت اعدادا کاملا یکی هستش. خیلی خب پس اومدم این دو تا جواب رو براش گرفتم با این نوشتن این ساب روتینی که تو سایت خود آباکوس ما وجود داره. سوالی هم که براتون گفتم همین سوالی هستش که در واقع در اینجا بذارید بیارم خود سوال رو براتون که چی هستش. سوال بوتسیل ما هستش که کامل براتون صحبت کردم و بهتون توضیح دادم از قسمت هایپرلوپ باشه، هایپر الاستیک ببخشید. خیلی خب بچه‌ها بس ممنون که تا اینجا ما بودید. این دو تا ویدیویی که در اینجا براتون قرار میدم حتما بزنید روش و برید ببینید، خیلی کمکتون میکنه در آموزش آباکوس.